بچه‌ها سلام. گفتم که یه ویدیو بسازم که با سبک آهنگسازی من بیشتر آشنا بشید. من ریسکی بریم که یه فرام اسکرچ هارد ترپ گنگ بزنیم، ببینیم که چی در میاد. خب ساندایی که من استفاده کردم همین چند تا لایه است و بیت خیلی شلوغی نیست. بریم ببینیم که اصلا این ساندا چیه و چجوری میخوایم بیتو بزنیم. من یه پیانو از نکسوس 4 لوفای پیانو انتخاب کردم. دوست دارم که خیلی گنگ باشه، پس واسه همین یه ملودی ساده و گنگ سعی میکنم براش در بیارم. خب یه نوت بیس هم میذارم که گنگ کار بره بالاتر. تا حدودی صدای این بیس رو ولوسیتیشو کمتر میکنم. با آلت آرم که میتونم ولوسیتیشو به صورت رندومایز تغییر بدم که یه خورده واقعی تر پیش بره. همینو کپی میکنم توی باز نکسوس 4. یه پد انتخاب کردم. صدای پد اگه بشنوید پلاگین بلوم وکال خیلی پلاگین خفنیه. یه ساوند ازش انتخاب کردم. یکم ولوسیتی هاشو رندومایز تر میکنم که خب این شد ملودی ما و بریم برای بخش درام لاین. توی درام لاین ساوندایی که استفاده کردم یه 808 دارم، یه اوپن هت، یه دونه کلپ، سنر و های هت. خب من خودم اول های هت رو میچینم که اون ریتم بیاد تو ذهنم. کانتر اسنیرش هم گذاشتم. بریم سراغ 808. 808 همزمان با اوپن هت با هم میذارم.
پترن اوپن هات هم دقیقا اینه 8 میچینم. خب به نظرم اوکیه. حالا میریم برای اینکه ارنجش کنیم. خب مرسی بچه‌ها که تا این ویدیو همراه من بودید. اگر خوشتون اومد یا خواستید نظری چیزی اضافه کنید حتما تو کامنت ها بهم بگید و اینکه اگر از این سبک ویدیو خوشتون اومد حتما کانالو ساب کنید. از ویدیو اگه خوشتون اومد حتما لایک کنید. بریم که بیتی که زدم رو بشنویم.